الرحمن الرحیم. حسبنا الله و نعم الوکیل، نعم المولى و نعم النصیر. الحمد لله رب العالمین و العاقبة لأهل التقوى والیقین. والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین، حبیب اله العالمین ابی القاسم محمد. ارکان گهر است و نگاریم همه، ارکان گهر است و نگاریم همه، و از قرن به قرن یادگاریم همه، و از قرن به قرن یادگاریم همه. کیوان کرده است و ما شکاریم همه، و اندر کف آز دلفگاریم همه، اندر کف آز دلفگاریم همه. از اشعار درربار ناصر خسرو. سلام و درود خدمت همه شما عزیزان حاضر در این جشن بزرگ و شکوهمند. اولتر از همه و نمایندگی از جنبش مقاومت برای عدالت، یعنی جبهه مقاومت در رأس از فرمانده دلها، شخصیتی با درد و درک ما و شما، قماندان سید علی پور، این روز میمون و بزرگ را، یعنی 62مین مسند امامت شاه کریم الحسینی را خدمت همه شما تبریک و تهنیت عرض می‌دارم. سپاسگزارم از شما از اینی که فرصت دادین تا لحظات را خدمت شما صحبتی داشته باشم. پیش از اینی که صحبت کنم، یکی از پارچه شعری بود که در او نوشته است: قسم بر آسمان پر ستاره، هزاره شیعه و سنی نداره. من کمی دستکاری کردم، در یک قسمت نوشتم قسم بر آسمان پر ستاره، هزاره شیعه و اسماعیلی نداره. خوشحالیم که در جمع شما قرار دارم و میخواهم چند نکته در این قسمت با شما شریک بسازم. اولی که این جشن بزرگ و پرشکوه که شما برگزار کرده اید برای ما و برای جمع ما جای خوشحالی و خرسندی است که زمینه و فرصت این را پیدا کردیم که در کنار هم باشیم، همدرد هم باشیم و روی خیلی از مسائل صحبت داشته باشیم. برداشتی که من دارم از دوستای اسماعیلیه ما و برجستگی های را که داره، من به چند نمونه این برجستگی ها اشاره میکنم. اولین چیزی که در جمع دوستای اسماعیلی ما در سطح جهان خیلی پررنگ هست، او اتحاد همدلی هست. یعنی نسبت و سایر جریان ها و فرقه ها، این یک جمع بسیار متحد، هماهنگ و با اتحاد همدلی پیش میره. و این اتحاد همدلی نه تنها در یک کشور بلکه در سطح جهانی اتحاد و همدلی دوستای اسماعیلی ما برای همه سرمشق است و برای همه الگو هست که بتونه از این اتحاد و همدلی سرمشق بگیره و مانند این دوستان و عزیزان ما بتونه متحدانه و منسجم عمل. این یکی از برجستگی‌های بسیار مهم است. دوم چیزی است، یک رویکرد مشخص و واحد مذهبی دارد. یعنی درست است که شاید شخصا من باورمند و شاید دوستای تحصیل کرده اینجا باشه پلارالیسم دینی یا همون کثرت‌گرایی دینی هستیم که میشه انسان‌ها از راه‌های مختلف به یک مقصد واحد برسند. یعنی این گونه نیست وقتی ما در یک بخش، در یک فرقه، در یک جریان بودیم همه آنها را نفی کنیم و حذف کنیم. نه، یعنی وقتی انسان میخواد به یک هدف برسد، از مسیرهای مختلف، از راههای مختلف میتونه به همین نقطه برسد. وقتی ما از
اماممان پیروی میکنیم. وقتی ما میخواییم به خدا برسیم، راه رسیدن به خدا راههای خیلی زیاد، یعنی کثرت راه وجود داره. این در دنیای انسانی ما رو منکر شده نمیتونیم. اگر قرار باشه همه این مسئله ها رو ما خب اشتباه بدانیم، به این معناست که اگر ما در سطح کل جدا کنیم یکی مسئله مسلمان بودن و کافر بودن از سر جایش، از اونجا بیایم شیعه و سنی، بعد بیایم شیعه اسماعیلی، شیعه 12 امامی، اینا را اگر هم خورد کنیم، یعنی یک نقطه بسیار کوچک رو بگیریم که فقط همین ها میتواند به خدا برسد، پس دیگرها چی میشن؟ همه باید در جهنم برن و جهنم را پر کنن، بهشت خالی بمانند. پس این منطق انسانی نیست. این منطق ما را نمیتونه به یک مسیر درست به انسانی برسد. ما باورمندیم که از مسیرهای مختلف و از هر نقطه میتونیم به همون جایی که میخواییم، به همون هدفی را که داریم میخواییم برسیم. این یک واقعیت تاریخی است. یعنی دوستای اسماعیلی ما یک رویکرد بسیار مشخص و دقیق دارند. من با خیلی از دوستای اسماعیلی در کابل در دانشگاه با اینا آشنا بودم، صحبت میکردیم و اینا خیلی یک رویکرد مشخص و اساسی و بنیادی داره که میتونه از همین طریق حداقل خیلی برنامه‌های دنیایی و اخروی خود را داشته باشند، هم در دنیا به لحاظ مسائل اقتصادی و هماهنگی اینا درست کنند. سوم، فرهنگ نسبتا ثابت داره. این نسبت با سایر اقشار مختلف جامعه از یک فرهنگ درست ثابت برخوردار است. ما دیدیم دوستای اسماعیلی ما حتی زبانش را، لهجه‌اش را بسیار نسبت به سایر کسای دیگر درست رعایت می‌کنه. ما می‌بینیم وقتی دوستای ما از اینجا به کابل میرن، جاهای دیگر میرن، از یک جای به جای دیگر از لهجه خود، از زبان خود میشرمند. این جای شرم نیست، جای خجالتی نیست. هر جامعه، هر کتله یک فرهنگ مشخص خود را دارد. دوستای اسماعیلی ما در قسمت بسیار محتاطانه برخورد میکنند، بسیار دقیق برخورد میکنند، از همون فرهنگ خود نمیشرمند، بلکه فرهنگ خود را رشد میدن، گویایی میدهند. یک فرهنگ بسیار منسجم و ثابت برخوردار که میتونید این را یکی دیگر از برجستگی های کردستان و عزیزان برشمرد. و چهارم، برنامه مؤثر اقتصادی دارد. یعنی نسبت با سایر بخش‌ها و مجموعه‌ها برنامه درست اقتصادی دارد. در سطح جهانی امروز خیلی بنیادهای خیریه دارد که فقرای اینها را همکاری میکنه در سطح جهانی. یعنی این نشان دهنده یک نظم و انضباط خاصی است که روی برنامه‌های اقتصادی، اون چیزی که امروز جامعه ما را، حتی کشور ما را دچار مشکل کرده است که ما بنیادهای اساسی اقتصادی نداریم، دارای تیورهای اقتصادی نیستیم. یعنی ما نتوانستیم تا هنوز یک برنامه منسجم و اساسی اقتصادی داشته باشیم. جنگ امروز در افغانستان جنگ اقتصاد است. درست است استخبارات ما هم که هست، کشورهای دیگه هم کار میکنن در افغانستان. مشکل اساسی همین مسئله اقتصاد است. امروز در افغانستان اگر پاکستان میان کار میکنن، کشورهای دیگه گروههای تروریستی اینا رویش کار میکنن، اینا اسلحه به فروش میرسه تا جنگ‌ها باب شوند، تا خیلی از مسائل اقتصادی خود کشور نتونن روی پای خود ایستاد شوند. بنابراین همه چیزهای اونها به فروش میرسه و از اون طریق اونها به برنامه‌های مهم اقتصادی و سیاسی خود میرسن. دوستای اسماعیلی ما طرح‌های بسیار موثر در قسمت دارند. همدلی یکی از برجستگی‌هایش هست. قوم دوستی نه قوم پرستی. دوستا ببینید ما یک قوم دوستی داریم، یک قوم پرستی. قوم دوستی هیچ کسی نفی نکرده. یک کسی استخوانش را، دوستش را، برادرش را، هر کسی را دوست دارد. این قوم دوستی به معنای نشان دهنده قوم پرستی نیست. جدا باید بدانید. یعنی این دوستان ما قوم دوستند، همدیگر را دوست دارند، دست همدیگر را میگیرند. یعنی این نشان دهنده قوم پرستی نیست. قوم پرستی است که حق دیگر را پایمال کنند، حق دیگر را بخورند. این نشان مثلا قوم پرستی. اما قوم دوستی است که دست دوستان خود را، دست برادران خود را، دست همخون و هم استخوان خود را میگیره و همکاری میکنه. این هیچ کسی نفی نکرده، نه در تاریخ اسلام، نه در سایر فرهنگ‌ها، در هیچ جای این نفی نشده است. اما این برجستگی را دارد. و دیگر حفظ رازها یکی از خیلی بخش‌های مهم دوستای اسماعیلی ما است که همون مسائل داخلی و رمز و راز درونی را که داره و نسبتاً در این قسمت هم بسیار محتاطانه برخورد میکنند و این هم نشان دهنده برجستگی‌ها و موفقیت اینجا هست که این رو میتونیم یادآور شد. و کاری که اینها کرده در طول تاریخ و در زندگیشان از جمله چیزهایی است که برای رفع محرومیت خود تلاش میکنند. دیگر محروم نباشیم، دیگر بیچاره نباشیم، دیگر کسی نتونه که
سر ما و سر جمع ما سیاست گذاری کنه و ما را دچار مشکل کنه. چرا ما از درون قدرتمند نشویم؟ چرا ما از درون هماهنگ نشویم؟ و این مسائلی است که اینها به دقت به قسمت کار کرده و همین فرمانی را که خواندن من چند نکته‌اش را اینجا یادداشت کردم که مثلا در رابطه با دانش 3 شعار بسیار مهم: دانش، تجلی و ایمان. این 3 پایه اساسی و بنیادی که وجود دارد در هر جامعه ضرور هست. دانش یکی از بخش‌های بسیار مهم است. امروز ما در نبود دانش رنگ میبریم، چون دانش، آگاهی و دانایی در جامعه ما وجود نداره، ما دچار مشکلیم. امروز ما اگر میتوانستیم از یک دانش بنیادی و اساسی، هم دانش دینی و هم در بخش تکنولوژی و اقتصاد از یک دانش بالایی برخوردار می بودیم، امروز فقر و بیچارگی و ستم و ظلم و محرومیت را ما نداشتیم. این رشد دانش و دانایی و آگاهی میتونه مرهم گذار باشه و ما را نجات بده. اگر ما از نعمت علم و دانش و آگاهی محروم باشیم، در واقع از همه چیز محرومیم. امروز چرا ما دست ما پیش بیگانگان دراز است؟ امروز چرا ما از درون مشکل داریم؟ جامعه ما در وضعیت قرار دارد که هر روز خون میریزه، هر روز عزیزان ما و سرقنداران ما، مدافعین ما شهید میشن، به شهادت میرسن. دلیلش است که ما ندانستیم یک هماهنگی کلی و جمعی به وجود بیاریم، بلکه به کلی هم دیگر زدیم، بلکه اتحاد همدلی را از هم برداشتیم. یکی را به نام مذهب، یکی را به نام قوم، یکی را به یک نام و دیگری را به نام‌های متفاوت از همدیگر دور کردیم و هنوزم که هنوز است ما از این مسئله رنج میبریم و از خداوند متعال این آرزو رو داریم که شاهد روزی باشیم که ما و شما در این قسمت هماهنگ باشیم. یعنی تجلی و آگاهی، تجلی و ایمان پایه های اساسی است. تفاوتی که بین انسان ها وجود دارد، یکی از علم و دانش است، دوم ایمان است، سوم تقوا. یعنی یک از پایه های تفاوت های انسان ها همین ایمان هست که وقتی انسان با ایمان حرکت نکنه، یعنی انسان بدون اراده است، انسان بدون برنامه است. در هر بخش، در هر فقه، در هر مذهب، در هر تئوری ایمان وجود دارد، اما رنگ و شیوه و مسائل و معیارهای ایمانداری متفاوت است. هر بخش اگر همان اصول و معیارهای درونی خود را حفظ کند، میتواند بسیار اساسی و بنیادی زندگی کند. و چگونه دانش را اداره کنید؟ ما نه تنها که مثلا دانش را نداریم و اراده فعلا هم برای اداره دانش نداریم، متاسفانه این ما را دچار مشکل کرده. و جستجوی دانش نماد اسلام است. از دانش به نفع جامعه استفاده کنیم. دانش جستجوی ایمان است. یکی از نکته‌هایی که در این پیام آمده بود من یادداشت کردم این بود که از دانش به نفع جامعه استفاده کنیم. دانش تنها برای آخرت نیست، دانش برای دنیا هم هست. وقتی ما دنیای خود را ساخته نتوانیم، وقتی ما اقتصاد خود را ساخته نتوانیم، وقتی ما جامعه خود را ساخته نتوانیم، از دنیا مزرعه الاخرت، دنیا کشتزار آخرت است. چطور میتونیم ما امیدی برای دنیای دیگری خود داشته باشیم؟ که در همین فرمان آمده بود که از دانش به نفع جامعه استفاده کنیم. در کشور ما، در جامعه ما از دانش به عنوان اینکه فقط برای آخرت استفاده میشه. همین شعار داعش و طالب اینا فقط شعار بسیار پوچن، شعاری فقط مردم را فریب میده و به نفع خود استفاده میکنن. اونها را به آخرت، اونها را به بهشت نوید میدن، ولی خودشان دنیای انسانها را خراب میکنن و دچار مشکل میکنن و خودش اصلا باوری به بهشت، باوری به خدا، باوری به اسلام اینا ندارن، بلکه فقط از این طریق استفاده میکنن. این خیلی مهم است. بحثم اینجا تمام. فقط در اخیر از همه دوستان و عزیزانی که این برنامه را تدارک دیدن، زحمت کشیدن و تلاش کردن، اظهار سپاس و قدردانی داریم. و از اینی که دوستای جبهه مقاومت را همیشه همکاری کردن و دستشان را گرفتن، احوال گرفتن. از همکاری ها و تلاش های تک تک دوستان و عزیزان نهایت به تقدیر و تشکر میکنم. سرفراز پاینده باشید. با معذرت از اینکه وقتتان را دیرتر گرفتم. جور و سلامت باشید و بر محمد و آل محمد صلوات.